اولین بار که دو تا از هم بنیانگذارهای کراکس با نمونه اولیه اون آشنا شدن، اولین کلمه‌ای که گفتن این بود که چقدر زشته. خیلی دیگه از آدمایی که همون موقع باش مواجه شدن هم همینو گفتن. هنوزم خیلی آدما همچین نظری دارن و بعضی هم ادعا میکنن که کراکس فقط یک مد گذراست. اما جالبه بدونید که کراکس بیشتر از 20 ساله که داره فعالیت میکنه و یکی از پرسودترین برندهای حوزه کفش و پوشاک توی دنیاست و محصولاتش رو داریم توی پای خیلیا توی شهر و همینطور فشن شوهای مختلف میبینیم. اون کراکس زشت چطوری به اینجا رسید؟ سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که به فوربو نگاه میکنید. این قسمت درباره داستان کراکسه. تو این سری ویدیو هر قسمت در مورد داستان شروع کسب و کارهای مختلف صحبت میکنم. پس اگر به این موضوع علاقه دارید میتونید فوربو رو توی یوتیوب و همینطور اپ‌های پخش پادکست مثل کست باکس و اپل پادکست و اسپاتیفای دنبال کنید. ویدیو رو هم اگر همین الان لایک بکنید خیلی خوب میشه. بریم سراغ داستانمون. داستان کراکس از یک روز خیلی سخت توی بهار سال 2002 برای لیندون هنسن شروع میشه. روزی که اون از همسرش جدا شده و تنها توی خونه نگران وضعیت آیندهشه. توی همین سال اون کارش رو هم از دست داده و همینطور مادرش هم به خاطر سرطان از دنیا رفته. همه چیز برای لیندون بد پیش میرفت و اون در دهه 4 زندگی خودش واقعا وارد بحران شده بود. دو تا از دوستای دیگه لیندون به اسمهای جورج بودکر و اسکات سیمنز تصمیم میگیرن که یک کاری برای لیندون انجام بدن تا یکم اوضاعش بهتر بشه. اون رو به یک سفر دریایی دعوت میکنن. یک سفر کوچیک اطراف جزایر کارائیب با قایق تفریحی. جورج بودکر مدیر اجرایی رستوران‌های زنجیره کوینز نویز بود و موقعیت شغلی خیلی خوبی داشت. اسکات سیمنز هم یک مخترع و طراح پتنت‌های مختلف برای لوازم خونگی بود و توی کارش آدم موفقی حساب میشد و توی 48 سالگی عملاً داشت دوران بازنشستگی خودش رو طی می‌کرد. این وسط اوضاع خیلی خوبی برای لیندون نبود و جورج و اسکات تصمیم میگیرن که اون رو به یه سفر دعوت بکنن. اونا به جزایر کارائیب میرن و یک قایق تفریحی میگیرن. توی قایقی که همیشه ممکنه یکم آب روی سطح اون باشه، خیلی مهمه که چه چیزی پای آدمه. اونجا اسکات یه مدل دمپایی لاستیکی تور رو به لیندون و جورج نشون میده و ازشون میخواد که اون رو تست بکنن. دمپایی که اسکات اون رو خریده بود محصول یک شرکت کانادایی بود به اسم فوم کریشنز که اطراف شهر کبک اون دمپایی ها رو به اسم کلاکس تولید میکرد. اونا در واقع پلاستیکی یا لاستیکی نبودن. یه جنس خاصی از زیره کفش توشون به کار رفته بود که خیلی در برابر آب مقاوم بودن و همینطور روی سطح صاف هم لیز نمیخوردن. مشکلی که اسکات توی دمپایی‌های کلاکس دیده بود این بود که بند پشتی نداشتن. در واقع پای آدم میرفت توشون و از پشت آزاد بود. درست مثل دمپایی عادی بود که فقط جلوش بسته شده باشه. اسکات خودش یه بند برای پشت دمپایی درست کرده بود و اون رو به مدلی که لیندون و جورج هم نشون داد، به مدلی که به اونا نشون داد اضافه کرده بود. اولین چیزی که لیندون و جورج در مورد دمپایی گفتن این بود که چقدر اونا زشتن. از لحاظ ظاهری هر دو از کلاکس بدشون اومده بود، ولی به پیشنهاد اسکات در طول مدت قایق سواری اونا رو پاشون کرده بودن و خیلی زود توی همون سفر متوجه شدن که چقدر راحتن. حالا لیندون و جورج نظرشون کمی تغییر کرده بود. اسکات همونجا ایدهشو با لیندون و جورج مطرح میکنه. میگه بیایم نسخه آمریکایی این کفش رو برای بازار آمریکا تولید و پخش کنیم با یک بند اضافه‌ای که پشت اون بسته بشه. در واقع نسخه اصلی کلاکس بندی نداشت، ولی اسکات میخواست که برای اینکه ساختار بهتری پیدا بکنن بند پشت هم داشته باشن تا قابل اعتماد تر باشن. لیندون و جورج با این ایده موافقت کردن و تصمیم گرفتن که ستایی یک بیزینس جدید رو با هم شروع کنن. اسم کسب و کار خودشون رو هم انتخاب کردن، کراکس، با الهام از کروکودیل که هم میتونه توی آب حرکت بکنه هم توی خشکی. توی سال 2002 کراکس شکل گرفت. مشکلی که وجود داشت این بود که هیچ کدوم از اونا در مورد دنیای بازار کفش چیزی نمیدونستن. اونا به یه شرکت کانادایی سفارش تولید سری کراکس رو دادن با طرحی که اسکات برای اون داشت و اینطوری اولین محصولات شرکت کراکس آماده شد و به آمریکا اومد. همون سال یعنی سال 2002 اولین فروششون رو هم تجربه کردن.
لیندون قرار شد روی استراتژی‌های کلی شرکت کار بکنه. اسکات که طرح اولیه رو داشت رفت روی توسعه محصول مشغول به کار شد و جورج هم با توجه به سهامی که توی رستوران‌های زنجیره دامینوز پیتزا داشت تصمیم گرفت که روی کراکس سرمایه گذاری کنه. اینطوری یه دفتر کوچیک توی شهر بولدر ایالت کلرادو هم گرفتن و کارشون رسما شروع شد. از اونجایی که هر سه میدونستن که چقدر چیزی که تولید کردن برای قایقرانی و استفاده روی عرشه مناسبه، به سراغ یک ایونت توی همین حوزه رفتن تا محصولاتشون رو معرفی بکنن. آخر سال 2002 شرکت کراکس یک غرفه توی نمایشگاه قایق توی فلوریدا گرفت و بازاریابی خودش رو شروع کرد. اونا اول کار اکثر تصمیم‌های شرکت رو ستایی می‌گرفتن و بعضی از اون تصمیماشون خیلی عجیب بود. در واقع خیلی عجیب بود. مثلا شما فکر بکنید که ایدهشون برای اینکه کراکس هایی که تولید کردن رو به مردمی که توی نمایشگاه میان معرفی بکنن چی بوده؟ اونا توی غرفه می نشستن و هر کسی که از جلوی غرفشون رد می شد رو با یه جفت کراکس نشونه می گرفتن. یه جفت کراکس پرت می کردن به سمتش و می گفتن که بپوشش، امتحانش بکن. واکنش اولیه مردم این بود که اونا خیلی زشتن، ولی اونا تاکید میکردن که حتما اون رو بپوشید، حتما کراکس رو بپوشید و اینطوری مردم کراکس رو امتحان میکردن. پرتاب کراکس به سمت مردم روش بازاریابی کراکس در اولین حضورش توی بازار بود و امیدوارم که شما توی خونه و توی کسب و کارتون از این روش استفاده نکنید. اما کراکس اینطوری موفق میشه خودش رو به افرادی که توی نمایشگاه اومده بودن معرفی بکنه. یه جور دمپایی و صندل‌تور جدید با فرم و ساختاری متفاوت، به ظاهر زشت ولی خیلی راحت. این توصیفی بود که آدم‌ها از کراکس می‌کردن. توی همون نمایشگاه تونستن 200 جفت از در واقع کراکس ها رو بفروشن. چیزی که جالب بود این بود که اونا بازار هدف اشتباهی رو در ابتدا انتخاب کرده بودن. در مورد بازار هدف هم یک ویدیو توی کانال یوتیوب هست که اگر دوست داشتید میتونید اون رو هم گوش بدید. اونا فکر می‌کردن که افرادی که توی حوزه قایقرانی و کشتیرانی باشن احتمالاً از کراکس استقبال میکنن، ولی این اتفاق نیفتاد. در واقع کارگرهای بیمارستان‌ها و آشپزخونه‌ها و رستوران‌ها ازش استقبال بیشتری کردن. راحتی کراکس باعث شده بود که کسایی که مدت زیادی میخوان سر پا باشن جذب اون بشن. ساختار اون طوری بود که هم کفش بود، هم به خاطر 13 سوراخی که روی اون تعبیه شده بود و بندی که داشت یک حالت صندل راحت رو هم به خودش میگرفت. جنس کراکس از فوم مخصوصی به اسم EVA بود که اسمش کراسلایت بود یا کراسلیت و خیلی خوب با شکل پا هماهنگ میشد و توی ساعت‌های استفاده طولانی پا رو اذیت نمی‌کرد. اونا در واقع تونسته بودن یه جور کفش راحتی رو وارد بازار آمریکا بکنن و فقط لازم بود که بازاریابی اون رو انجام بدن. کراکس مورد استقبال قرار گرفته بود و توی سال اول فعالیتش تونست بیشتر از 76,000 جفت بفروشه. یکی از کارهای هوشمندانه‌ای که انجام دادن این بود که اون شرکت فوم کریشنز که گفتم توی کانادا داشت محصول مشابهی رو درست میکرد، اومدن اون رو خریدن تا حق استفاده از اون فوم کراسلایت برای کراکس در واقع بمونه و برای اونا باشه حق استفادهش. رشد کراکس تازه داشت اینطوری شروع میشد. یکی از روش‌هایی که کراکس برای فروش بیشتر کفش‌های خودش استفاده کرد این بود که فرایند توزیع رو راحت‌تر کرد و خرده فروشی‌های بیشتری رو توی بازار آمریکا در واقع ترغیب کرد که از کراکس خرید بکنن. در واقع لازم نبود شرکتی یا خرده فروشی بیاد کلی کراکس رو به صورت عمده بگیره و انبار بکنه. اونا بسته‌های 24 جفتی رو برای خرده فروشا ارسال می‌کردن و به اونا اجازه میدادن که هر موقع موجودشون تموم شد دوباره از خود شرکت کفش بگیرن. اینطوری دیگه لازم نبود کلی کفش انبار بشه و زمان زیادی بگذره و در آخرم خرده فروشا مجبور بشن تخفیف بذارن تا انباراشون خالی بشه. کراکس با این نوع همکاری با خرده فروشا فرایند توزیع محصولش رو خیلی سریعتر از برندهای پوشاک دیگه کرده بود. خیلی از مردم کراکس رو دوست نداشتن و میگفتن که ظاهر قشنگی نداره و زشته. خیلی از تحلیلگرهای دنیای مد هم ادعا میکردن که این فقط یک مد گذراست و دیگه کسی کراکس نمیپوشه، ولی در واقعیت اینطوری نبود. کراکس خیلی آروم ولی پیوسته کفش‌های بیشتری رو تولید می‌کرد و می‌فروخت که تا سال 2006 تونست به سود 200% در یک سال برسه و شرکت IPO شد و در واقع وارد بازار بورس شد. یکی دیگه از کارهایی که باعث شد کراکس طرفدارهای زیادی پیدا بکنه یک خرید موفق توی سال 2007 بود.
اونا شرکت جیبیتس رو که تولید کننده پین ها و استیکرهای مختلف بود رو خریدن. اشاره کردم که هر کراکس 13 تا سوراخ روی خودش داشت. حالا با استفاده از پین های پلاستیکی جیبیتس آدم ها میتونستن اون سوراخ ها رو با طرح دلخواهشون پر بکنن. کراکس با قراردادی که با دیزنی بست حق استفاده از چهره ها و المان های شخصیت های انیمیشن ها و کارتون های دیزنی رو هم برای جیبیتس تونست بگیره. اینطوری کلی پین جذاب برای کراکس تولید شد. کراکس همینطور رفت سراغ NBA و با اونا هم قرارداد بست تا بتونه از لوگوی تیم‌های بسکتبال NBA هم استفاده بکنه. امکان شخصی سازی کراکس ها جذابیت اونا رو بیشتر از قبل کرد و فروش هم همینطور بیشتر شد تا اینکه به بحران مالی 2008 میرسیم. کراکس هم مثل کسب و کارهای دیگه مثل بقیه کسب و کارهای دیگه ضربه دید و باعث شد تعداد زیادی از کارمندای خودش و همینطور بعضی از فروشگاه‌های فیزیکی اصلی خودش رو برای مدتی تعطیل بکنه. اما توی همون دوران یک دفعه دوباره کراکس اوج گرفت. شای لابوف بازیگر نقش اصلی فیلم ترانسفورمر، پنجمین فیلم پرفروش باکس آفیس اون زمان سال 2007، با کراکس خودش اومد روی صحنه. استفاده سلبریتی از کراکس با شخصی سازی های جذابی که به واسطه جیبیتس ممکن شده بود دوباره کراکس رو سر زبونا انداخت و فروشش از سر گرفته شد. بازیگرها و خواننده های معروف آمریکایی شروع به پوشیدن کراکس کردن و بیشتر از قبل کراکس بین مردم محبوب شد. البته همونطور که قبلا هم اشاره کردم گروهی از آدم‌ها از کراکس بدشون میومد و به نظرشون همچنان هم زشت بود و این اتفاقا باعث شد که فروش کراکس باز هم بیشتر بشه. ایجاد دو دستگی بین نظر آدم‌ها در مورد کراکس باعث شد که بحث در مورد کراکس شکل بگیره و باز بیشتر برندش شنیده بشه و در واقع بین مردم پخش بشه. کراکس اومد از این فضا یک استفاده جالبی هم کرد. مدیر مارکتینگ کراکس اعلام کرد که طرفدارای کراکس آدم‌های جسوری هستن که توی حوزه مد و فشن منحصر به فردن. جاستین بیبر هم یکی دیگه از افراد معروفی بود که عکسای اون با کراکس باعث شد که طرفدارای میلیونی اون هم با کراکس آشنا بشن. اتفاقای خوب پشت سر هم برای کراکس میافتاد و کراکس رشد میکرد. توی سال 2020 اونا تمرکزشون رو از فروشگاه‌های خرده فروشی فیزیکی برداشتن و تصمیم گرفتن که روی فروش آنلاین تمرکز بکنن. تعطیل شدن یک سری شعبه بزرگ و گرون قیمت کراکس باعث شد که سود بیشتری رو بتونن از طریق فروش آنلاین به دست بیارن، طوری که توی همین سال ارزش سهام کراکس 300% افزایش پیدا کرد. با اینکه همچنان خیلی‌ها فکر می‌کنن کراکس یک مد گذراست، ولی باید در نظر داشته باشیم که الان بیشتر از 20 سال شده که کراکس وجود داره و هر روز هم داره فروش بیشتری رو تجربه میکنه و جلو میره. کراکس توی سال 2023 به سود خالص 3.9 میلیارد دلار در سال رسید و یکی از شرکت‌های موفق حوزه کفش و پوشاک به حساب میاد. مرسی که یه قسمت دیگه از فوربو رو هم نگاه کردید. اگر دوستش داشتید حتما لایکش کنید و به دوستانتون هم فوربو رو معرفی کنید.